درود بر دوستان گرامی. دکتر سیروس کاشفی هستم. اینجا هم فرودگاه اربیل هستش، پایتخت کردستان زیبا. اربیل هم شهر زیبایی است. به هر حال امروز هم فوریه 22 فوریه 2026 هستش. میخواستم یک بار دیگه از آقای فرید جان، دوست عزیزم، فرید حکیمی، که لطف کرد بلیط این هواپیما رو از اربیل به قطر و از قطر به میامی آمریکا در فلوریدا تهیه کرد. متشکرم، قرار لطف کرد و امیدوارم همیشه سرفراز و سربلند باشه. تشکر میکنم از این سخاوتمندیش که همیشه وجود داشته در مورد ما. همچنین تشکر میکنم از دوست بسیار عزیزم، دوست کرد عزیزم آقا مسعود گل که لطف کرد ما رو با ماشینش آورد اینجا، چون به هر حال این فرودگاهش یه مقدار فاصله داره از زمانی که از ماشین بعد خارج میشی و ایشون منو آورد تا در واقع دقیقاً خود در فرودگاه رسون. تشکر میکنم آقا مسعود به خاطر مهمون نوازیش که در این مدت تقریباً 3 ماهی که در کردستان بودم ایشون واقعاً لطف زیادی داشت. همچنین تشکر میکنم از تمام دوستای کرد عزیزم که متاسفانه نمیتونم اسمشون رو تک تک بگم چون زیاد هستن خیلی، چه در زاخو، چه در شاخولان، چه در شیخان، چه در دوحک، چه در خود اربیل، برای زیاد هستن و امیدوارم ما رو ببخشید که نمیتونیم همه اونا رو به اسم فدا کنیم. دوستتون دارم. من کردستان رو دوست دارم. 3 بار در کردستان بودم و جز خوبی چیزی ندیدم. برای کردستان و کردهای عزیز به ویژه برای دوستانم بهترین ها رو آرزو میکنم، یعنی سلامت، پیشرفت و موفقیت در کارشون و بهروزی برای خودشون و خانواده و دوستانشون. و فعلا از اینجا من باید برم، ساعت 10 پرواز داره میره قطر، دوحه پایتخت قطر. از اونجا میره مستقیم میامی در ایالت فلوریدای آمریکا. جای خوبی باید باشه، گرمه. یه بار 2019 میخواستم برم تا چون تابستون بود خیلی گرم بود، با دوچرخه بود دیگه نرفتم، رفتم سمت تگزاس و اینه دیگه. حالا امیدوارم که همه خوب و خوش و خورم باشید و تا ویدیوی دیگه خداحافظ.